أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من عرفه لم يعصه من عرفه کسی که خدا را او را شناخت لم يعصه خداوند را نافرمانی آسیگی نمیکند. هنگامی که الله را به شکل حقیقی شناخت انسان در این حالت هرگز نافرمانی الله نمیکند. شخصی را میبینید که مسلمان است و مسلمان میگوید ادعای مسلمانی میکند ولیکن قولی که صرف کرد با عملش موافق نیست، یعنی که در عمل کاری میکند که ضد قولش است، ضد مسلمانی هست. در این حالت به شکل حقیقی خداوند را شناختگی نیست این انسان. باید ما با آن شخص صفاتهای الله را، صفاتهای فعلی، صفاتهای ذاتی را باید فهمانیم، باید این را شرح کنیم، باید درس‌های عقاید کنیم، باید درس‌های اخلاص کنیم، باید درس‌های تصوفی کنیم که تا اینکه معرفت در قلب این انسان چی شود، تمرکز کند، نشیند. هنگامی که ایمان در قلب انسان شیشت و انسان هرگز با آسانی گناه نمیکند، با آسانی گناه کرده نمیتواند. مثلا پیامبران هنگامی که پیامبری به پیامبران داده شد، پیامبری از آنها گرفته نمیشود، لیکن ذات‌هایی که اولیاء الله هستند، دوستان الله هستند، از اینها شاید میشود که ولایت از اینها گرفته شود. بله، انسان باید در اعتقاد، در زندگی، در شریعت بین ترس و امید باید قرار داده باشد. بین ترس و امید، هم ترسد از الله، هم نسبت به الله امیدوار باید باشد تا اینکه به جنتش می‌درد و ترسد که به جهنمش ندرد. گفته باید ترسد انسان. بله، اگر فقط امیدواری الله باشد و اگر نترسد، در این حالت انسان آسان به آسانی گناه میکند. عکسش رو فکر کنید، اگر انسان فقط از الله ترسد، پس میشود که رحمت الله رو انکار کرده میشود. در این حالت ما باید وضعیتی میانه رو، وسط رو باید گیریم. هم ترسیدن از الله، از عذابی، از عقاب الله ترسیدن، از عذاب‌های دنیوی و آخرتش ترسیدن، هم ظاهری هم باطنی، هم از جنتش چی شدن، امیدوار به جنتش، به نعمت‌های دنیوی و اخروی، آخرت دنیا، ظاهری باطنی امیدوار باید باشه. و افل لعبد یعلم احسان المحسن فیجتری علی معصیته. وای بر آن بنده‌ای که با اینکه نعمت‌های پروردگار خود را میشناسد، میداند که این نعمت‌های ظاهری و باطنی را الله داده است، باز به الله چی میکند؟ نافرمانی میکند. میداند لیکن نافرمانی میکند. انسان هم خیلی است. الانسان مرکب من نسیان. انسان از نسیان، از خاطر فراموشی ترکیب یافته شده است. یک خصلت انسان است که انسان بعضی چیزهای حقیقت را هم از خاطر میبرد. در این حالت باید مسلمان دیگر را خاطر رسانی کند، نشکسته معروفش را به شکل معروف، امر معروفش را و نهی منکرش را به شکل خوشرویی بیانش را خوشرو کند تا اینکه قلب مؤمن را نشکند، تا اینکه قلب مؤمن را چی نکند، نشکند. ما عرف احسانه من آثر عصیانه. کسی که به الله آسیگی کرد، سرکشی کرد از امرهای الله، پس وای شخص نعمت خدا را نشناختگی است در این حالت. بله، و ما عرف قدره من لم یراقبه. کسی که از الله نمیترسد، قدر الله را، قیمت الله را در قلب خود جا کردگی نیست. الله با قدر و شأن عظیم است، لیکن عظمت قدر الله در قلب این بنده شیشتگی نیست که در این حالت با الله چی میکند؟ از الله نمیترسد. و ما ربح من اشتغل بغیره بغیر الله. کسی که خود را با غیر الله مشغول میسازد، یگان برده نکرد، یگان چیزی فایده را به دست آوردگی نیست. باید ما هر دائم با امرهای الله مشغول باشیم. این حیاتی که موقت است، نمیدونیم که چند سال زندگانی میکنیم، این زندگانی که حیاتی که برای ما الله نصیب گردانده است، ما باید این حیات را به صاحب محسن، یعنی که کسی که برای ما احسان کرده است، موافق امرهای محسن، موافق امرهای الله، موافق امرهای صاحب اکرام باید صرف کنیم. بله، هنگامی که صرف نمیکنیم در این حالت پشیمان میشویم. در دنیا هم پشیمان میشویم، در آخرت هم پشیمان میشویم. از الله از پشیمانی ما و شما را و نزدیکان ما و شما محافظه گرداند. فعلم ان النفس تدعوه الى الهلكه فاتبعها. وای بر آن کسی که با آن که میداند نفسش او را به هلاکت میبرد، به چیزی خطر، به هلاک، به نیستی، نابودی میبرد، باز پیروی نفس خود میشود. این نفسی که ما در درون خود داریم
خیلی که الله در قرآن کریم میفرماید این النفس بشک بشبهه نفس لامارتون بالسوء و چیزهای بدی انسان را تیله میکند. هر دائم شب و روز خرد و کلان نمیگوید، زن و مرد نمیگوید، هر دائم انسان نفس انسان به بدی امر میکند. وای بر حال انسانی که این خاراکتری وضعیت خصلت نفس خود را میشناسد و میداند با اینکه این گنده است لیکن امرهایش را هر دائم اجرا میکند یا که بعضا اجرا میکند. وای بر حال این انسان قبیح است، این انسان عقلش ناقص است. باید انسان چی باشد؟ هوشیار باشد. بله، الکیس من دان نفسه و عمل لما بعد الموت. آدمی که ذکی هست، آدمی که بسیار تیز میفهمد، این انسانی است که کارهای خود را به شکل میکند که آخرت در فکرش هست، عملهای خود را وابسته به آخرت، موافق به آخرت میکند. نه تنها موافق به دنیا، آدمی هوشیار نه تنها دنیا را به دست آورده میخواد، آخرت هم را به دست آورده میخواد. الله هر یک ما شما را از هوشیاران گرداند. هوشیارانی که پیامبر صلی الله علیه و تعریف کرده است، هوشیارانی که پیامبر صلی الله علیه و تعریف کرده است. و علم ان القلب يدعوه الى الرشد. میداند که قلبش وای را به حق، به درستی، به چیزهایی که از شک زن دور است به این چیز مایل میکناند، ولی قلبش را گوش نمیکند، سخنهای قلبش را گوش نمیکند. وای بر حال این انسان. و علم قدر المعصى فواجهه بالمعصیه. میداند که پروردگارش معصی یعنی که پروردگار اسیان میکند اما باز از اسیان خود نمیماند، اسیان خود را دوام میدهد. میداند که پروردگار را ناراضی کرده ایستاده است، میداند این، لیکن با دانستن این چیز اسیان کردن و گناه کردن را دوام میدهد. وای بر حال این انسان. ولو علم اتصافه بعظمته لما قابله بوجود معصیته. اگر شخص گناهکار، شخصی که با آسانی زنا میکنه، شخصی که در اینستاگرام، یوتیوب و دیگر سایت ها چرخ میزند، این چیزهای نامحرم را نگاه میکند که نگاه کردنش حرام است، یا که در بیرون در خارج نگاه میکند، با اینها صحبت میکند، اگر این انسان بزرگی الله را در قلب خود جا کردگی باشد، هرگز نمیخواهد که به گناه غلطد، به گناه با آسانی رفته نمیتواند. اگر بزرگی الله را فهمیده باشد، اگر بزرگی الله در قلبش جا شده باشد، اگر بزرگی الله در قلبش جا شده باشد، به نزد الله با معصیت و گناه و زنا و دروغگویی و فریب و نیرنگ، حیله، روبهی نمی رود. بله، انسان باید هوشیار باشد، مسلمان باید هوشیار باشد. درس‌های اخلاق است، درس‌هایی که اخلاق نبوی، اخلاق محمدی کرده می شود، باید اینها را گوش کند و فهمد. ولی حرکت کند، باید حریص باشد در این حالت، در این خصوص باید خواهان باشد، نباید دور باشد. اگر نفس خود را گوش کند، نفس او در بالای وی انسان امیر می شود، امر می کند که این را کن، امر می کند که وی را کن. انسان باید اراده خود را حاکم باشد و اراده خود را به رضای الله صرف کند. آدم هوشیار این آدم است. آدم هوشیار این نیست که هر روز $1000 کار کند، $2000 کار کند. این هم هوشیار است که هوشیاری خرد است در نزد الله. هوشیاری کلان اون هوشیار است که هم دنیا هم آخرتش رو فکر میکند. انسان باید ما هم دنیا هم آخرت رو فکر کنیم، چون که دنیا موقت است، دنیا فانی است. 15 سال، 20 سال، 70 سال، 80 100 سال از همه زیاد زندگانی میکنیم، لیکن در آخرت انسان ابدی، ابدالآبد، یا در جنت یا که در جهنم است. ولی این رو باید مسلمان فکر کند، این معیار را در ذهن خود باید جایگیر کند و حیات خود را به همین فکر حیاتش را ادامه کند. و علم قرب مولاه و انه یراه فسار علم عنه نهى. اگر میدونست که پروردگارش به اون نزدیک است و هو اقرب الیکم من حبل الورید، پروردگار به هر یک انسان از همین رگ گردنش هم نزدیک است الله، لیکن ما از الله دور است. الله نزدیک است لیکن ما از الله دور است. انسان چه میشود که به الله نزدیک شود؟ با ذکر، با نماز، با تهجد، با عبادت، با مراقبه، در قلب خود هر دائم الله را زنده نگاه داشتن. اگر میدونست که پروردگارش به او نزدیک است و او را میبیند، پس این اعتقاد انسان را به چی میکشد؟ به دوری میکشد. از چی دوری؟ از نافرمانی دوری، به دوری میکشد. نافرمان نمیشود، نافرمانی نمیکند، به حرام نمیرود. و علم اثر الذنب المرتب علیه دنیا و اخرى و غیبا و شهادتا. وای بر اون بنده‌ای که با وجود دانستن عاقبت دنیا و اخروی گناه از خدا حیا نمیکند. فمستحیا من ربی. گناهایی که کرد، تاثیراتش و دنیا، تاثیرات این گناه را در دنیا میبیند، تاثیرات این گناه را در آخرت میبیند، تاثیرات این گناه را در قبر میبیند. دیده و دانسته این را دوام دهد، این شخص از الله حیا نمیکند، از الله شرم نمیدارد. پس اگر دور شود از الله شرم میدارد و خرسند میشود در این حالت، در دنیا هم در آخرت هم. ولو علم انه فی قبضته لما قابله بمخالفته. اگر بنده میدونست که در دست قدرت الله قرار داشته است این بنده، حیات این بنده، هرگز نمیخواست که به عمل و کارهای
ولی مخالفی به نزد الله رود، به دیدگاه الله رود. ولی الله هر یک ما و شما را از هوشیاران گرداند، از هوشیارانی که پیامبر خدا تعریف کردند، هوشیاری که هم دین و دنیایش را هم آخرتش را به دیدگاه نظری خود مانده و حیات خود را از همین منوال نقشه میکشد و دوام میدهد. از اینها گرداند الله ما و شما را. والحمدلله رب العالمین.